استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع الظلم والجرم وإسرافي على نفسي وأتوب إليه بعلي الإله الآن قرآن ها رو مقابل صورتاتون قرار بدید، باز کنید. اللهم انی اسألک بکتابک المنزل و ما فیه و فیه اسمک الاکبر و اسماؤک الحسنی و ما یخاف و یرجا ان تجعلنی من اتقائک من النار. لحظه اجابت دعاست، من آروم میگیرم، هر چی میخواید از خدا بخواید. الان ویژه خدا داره به همتون نگاه میکنه. هر چی میخواید بخواید. اونایی که آبرو دارید، اونایی که قطعه جوونتون رو دارید، اونایی که مریض دارید، برا همه دعا کنید. رأس همه حوائج برا مستر حقیقی امام زمان دعا کنید. قرآن ها رو روی سراتون بگذارید. اللهم به حق هذا القرآن و به حق من ارسلته به و به حق کل مؤمن مدحته فيه و به حقك علیهم فلا احد اعرف بحقك من بك یا الله بك یا الله بك یا الله بك یا الله الهی به محمد به محمد به محمد به محمد الهی میخوام قسمی بدم که پیغمبر خدا فرمودن علی جان محبوب تر از تو در خونه خدا پیدا نکردم. محبوب خدا رو در خونه خدا واسطه قرار بدیم. الهی به علی به علی به علی
مادر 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 دنیایی از روزه است دیگه نمیخوام معطلت کنم. مادر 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 و روزی نوبت باغ فدک بود. قفل با نام زهرا شکسته میشه ها. به روی زخما دیدم نمک بود. تمام باغ را قسمت نمودم ولی سهمیه زهرا الهی به فاطمت به فاطمت به فاطمت الهی بالحسن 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 همه بهتر تموم شد شب بالحسن زنجانم روزه است دیگه. حسین جانم روزه میخواد. بنیه قتلوک و من الماء منعوک الهی بالحسین بالحسین الهی به علی ابن الحسین به علی ابن الحسین به علی ابن الحسین به علی ابن الحسین خیر ببینید الهی. الهی به محمد ابن علی به محمد ابن علی الهی به جعفر ابن محمد به جعفر ابن محمد به جعفر ابن محمد به جعفر ابن محمد بیبی جان نام پدر بزرگوارتون رو میخوایم ببریم. حاجت دارا بسم الله. الهی به موسی بن جعفر به موسی بن جعفر یا امام رضا
موسی به علی ابن موسی به علی اونایی که دغدغه جوونتون رو دارید خدا رو به جوان امام رضا قسم بدید. الهی به محمد ابن علی به محمد ابن علی یا جواد الهی به علی ابن محمد به علی ابن محمد به علی ابن محمد به علی ابن محمد الهی میخوایم نام پدر حضرت رو ببریم. الهی بالحسن ابن علی بالحسن ابن علی بالحسن ابن علی بالحسن ابن علی الهی میخوام همه شبستان به لرزه بیاد ها. الهی بالحجت القائم بالحجت القائم بالحجت القائم همه صدا بزنید امام زمان رو یا صاحب الزمان. همه تمام شد. یا صاحب یا صاحب همه با توجه و حضور قلب. رسم من در شب قدر اینه 40 مرتبه از خدا فرج میخوایم 2-3 دقیقه با حضور قلب هر چه در توان داریم آیه بذار 40 مرتبه همه با هم. اللهم عجل ولیک الفرج اللهم عجل ولیک الفرج. الله همه تمام شد. اللهم عجل ولیک الفرج دستی پایین نباشه ها. التماس کن این جمعه ظهور باشد. اللهم
عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج مرور کنید. این ذکر فرج کار شماست. الفرج اللهم عجل لوليك الفرج. در حد 1-2 دقیقه از حرم تا قتلگه زینب صدا میزد حسین، دست و پا میزد حسین، زینب صدا. فقط نام میبرم و رد میشم. عمو جان عمو جان حرم آب ندارد، رقیه شده بیهوش، علی خواب ندارد. هوای مد نظر یه نام دیگه و داتون کردم. همه ی حرم سقای دشت کرد. مانیت سقای دشت کربلا. دستش شده از تن جدا، ای ساقی لب تشنگان، آبی رسان به خیمه ها. الهی به امیرالمؤمنین 10 مرتبه یا الله. همینطور که دستا بلنده 7 مرتبه یا ارحم الراحمین. خدایا دستایی که به سمت بلند شده ناامید بر نگردان. دنیا و آخرت ما و نسلمون از در این خانه جدا مگردان. در نسل ما تارک الصلات بعد حجاب و بی حجاب قرار نده. رهبر عزیزمون بر تاییداتش بیفزا.